میخوام 5 تا از خفن‌ترین، بهترین، کاربردی‌ترین و محبوب‌ترین چاقوهایی که توی دنیا وجود دارن و خیلی از نیروهای ویژه نظامی دنیا ازشون استفاده میکنن رو بهتون معرفی کنم و در موردشون صحبت کنیم و همچنین به این مسائل بپردازیم که حمل چه نوع چاقوهایی جرمه و حمل چه نوع چاقوهایی جرم نیست و اینکه چرا چاقو یکی از سلاح‌های محبوب نظامی‌های دنیا است. با من همراه باشید. درود، محمد امین جوکار هستم، مربی رزمی و در زمینه‌های دفاع شخصی، فنون مختلف رزمی، بدنسازی رزمی، تغذیه، آشنایی و کار با سلاح، محتوا و آموزش ارائه می‌کنم. اگر اولین باره که ویدیوی من رو می‌بینید، ممنون میشم که چنلمون رو سابسکرایب یا پیجمون رو فالو کنید تا ویدیوهای ارزشمند بعدیمون رو از دست ندید و ویدیو رو لایک کنید که از ما حمایت کرده باشید تا محتواهای ارزشمند بیشتری براتون بسازیم. برای شما چند ثانیه وقت میگیره اما برای من یک حمایت بزرگ. خب اول به این موضوع میپردازیم که چرا چاقو سلاح محبوب نیروهای ویژه نظامیه. چاقو یک سلاحی هست که اگر در دست شخصی باشه که هیچ مهارت کار کردنی باهاش رو نداشته باشه و این شخص روبروی یک فردی قرار بگیره که مهارت بالایی در هنرهای رزمی و دست و پای خالی داشته باشه، یعنی سلاح نداشته باشه، قرار بگیره، برتری داره. یا این که وقتی یک شخصی در مقابل چندین نفر قرار میگیره، اون سلاح بهش کمک میکنه که با اونها برابر بشه، چون میتونه در عرض چند ثانیه هر کدوم از اونها رو زمین گیر کنه و از کار بندازه. خب چاقو به خاطر وزن کمی که داره، حالا توی بیشتر چاقوها اینطوریه، یعنی چاقوهای سنگین هم داره. چاقو به خاطر وزن کمی که داره باعث میشه ما سرعتمون خیلی افت نکنه به نسبت سلاح‌های دیگه و بتونیم با سرعتی دستمون رو جابجا کنیم که نزدیک به سرعتی هست که وقتی سلاح توی دستمون نیست و داریم با دست خالی دستمون رو جابجا میکنیم، مشت میزنیم، حرکت میزنیم. و از طرفی هم خلع سلاح چاقو خیلی سخته، یعنی زمانی که یک شخصی چاقو داشته باشه و حتی کار کردن باهاش هم بلد نباشه، وقتی بخوای چاقو رو ازش بگیری امکان این که آسیب ببینی خیلی زیاده، حتی اگر مهارتت بالا باشه. پس به خاطر همین بین نیروهای نظامی محبوبه، سرعتشون رو کم نمی‌کنه تا حد خیلی مناسبی و خلع کردنشون هم خیلی سخت. خب چاقوها انواع مختلفی دارن. مثلا چاقوهای طبیعتگردی داریم، چاقوهای جنگی داریم، چاقوهایی داریم که مناسب آشپزی و کارهای روزمره و مسائل مختلفن و حالا مناسب با هدف تولیدشون، طراحیشون، اندازهشون، جنسشون متفاوته. خب حمل چه نوع چاقوهایی جرمه و حمل چه نوع چاقوهایی جرم نیست؟ چاقوهایی که جزء سلاح‌های جنگی محسوب میشن، مثل چاقوهایی که سرنیزه هستند و حالا سایزهایی دارن و طراحی‌هایی دارن که توی دسته جنگی قرار میگیرن و نظامی‌ها بیشتر ازشون استفاده میکنن، اونها حملشون جرم محسوب میشه چون چاقوی جنگی هستن. اما چاقوهایی که برای طبیعتگردی هستند، برای کارهای روزمره هستند، حملشون جرمی نداره مگر اینکه ازشون برای خفتگیری، برای زورگیری یا کلاً تهدید کردن کسی استفاده بشه، برای آزار رسوندن استفاده بشه. حالا توی چاقوهایی که باز حملشون جرم هم نیست، باز به یک سری نکته ها باید توجه بشه. مثلا اگر یک نوجوان یک چاقوی زامندار مثلا بزرگ داشته باشه، خب مشخصا برای روزمرگیش نمیخواد استفاده کنه.
یا مثلا یک فردی که قصاب نیست یا اصلا براش کارایی نداره همراهش ساطور داشته باشه، خب این براش میتونه دردسر بشه و میتونن بهش گیر بدن و جرم شاملش بشه. مثلا من رزمیکارم، حالا یک سری چاقو اگر همراهم باشه و مناسب با کارم باشه، وقتی حالا مثلا جلوی من رو بگیرن توی بازرسی چیزی و چاقوهای من رو ببینن و من اثبات بکنم که برای کارمه، اذیت نمی‌کنن، گیر نمیدن. یا مثلا یک قصاب همراهش چند تا ساطور باشه بتونه اثبات بکنه بگه من آقا شغلم اینه، براش دردسر نمیشه. ولی اگر یک فرد معمولی باشه که مثلا حالا به خصوص نوجوان‌ها یا فردی که ظاهر مناسبی نداشته باشه و چاقو معمولی هم داشته باشه، بهش گیر داده میشه و دیگه حالا باید مراحل قانونیش رو طی کنه. خب چاقوها رو از شماره 5 شروع میکنیم تا برسیم به صدر جدول و چاقو شماره 1 که از نظر من کاربردی ترینه و محبوب ترین چاقوی منه. خب چاقوی شماره 5 چاقوی گورخا هست. حالا تلفظهای مختلفی داره. تصویرش رو میبینید. یک چاقویی هست که به خاطر طراحیش میشه باهاش ضربه های خیلی سنگینی زد، ضربه های سریع زد چون هوا رو خیلی خوب میشکافه، ضربه های خیلی دقیقی میشه زد. اما قدرت مانوردهیش به این میزانی که مثلا قدرت تخریبش بالاست بالا نیست. خب این سلاح یک سلاح قدیمیه و توی ارتش بریتانیا یک هنگ تفنگدار سلطنتی به اسم گورخا ازش استفاده میکنه که میگن این دوتا سلاح به هم گره خوردن و بیشتر توی این یگان توی این هنگ ازش استفاده میشه به خاطر ظاهری که داره. اگر اون طراحیش منظورمه، اگر شخصی باشه که باهاش مهارت بالایی داشته باشه توی کار کردن، میتونه ضربه های خیلی سنگینی بزنه که اگر یک سلاح دیگه مقابلش باشه میتونه حتی اون سلاح رو داغون کنه. یا اینکه اگر پرتاب باهاش کار بشه، وقتی این سلاح رو پرتاب کنیم به خاطر فرمی که داره وقتی اصابت کنه نفوذ خیلی زیادی داره، تخریب خیلی زیادی ایجاد میکنه. و حالا سایزهای مختلفی هم داره، بزرگ داره، کوچیک داره و توی ایران هم خیلی ازش تولید میشه. البته آنچنان استاندارد تولید نمیشه، هر کسی رسیده حالا به شکلی داره تولیدش میکنه و توی بازار به خاطر شکل ظاهریش که ابهت خاصی داره خیلی پسندیده میشه و انتخاب میشه به عنوان یک گزینه برای خرید مابین چاقوهای دیگه. به خاطر همین شما اسمش رو اگر سرچ کنید میتونید نمونه های مختلفی رو ازش ببینید توی سایزهای مختلف، ولی خب آنچنان استاندارد نیست. خب برای ساخت این چاقو از فولادهای مختلفی استفاده میشه که حالا دیگه مناسب با این که تولید کنندش کی باشه و چقدر هزینه بخواد براش بشه مسلماً میشه حالا جنس بهتری رو انتخاب کرد. خب چاقوی محبوب من نیست و یه خورده محدودیت داره اینجا. میرسیم به چاقوی بعدیمون که توی لیستمون شماره 4 هست. پوشداگر، یک چاقوی تی شکله که ما بین انگشت دوم و سوم قرار میگیره. همونطور که توی تصویر میبینید یک ظاهر خاصی داره و یه خورده با چاقوهای دیگه متفاوت. این چاقو هم باز توی بازار ایران هست، حالا توی کل دنیا محبوبه توی سایزهای مختلف. توی بعضی از نمونه هاش روی لبه تیغه این چاقو از الماس استفاده میکنن و یا از تیتانیوم که برش های بهتری داشته باشه، که تیغه مقاوم تری داشته باشه. کار کردن باهاش کار هر کسی نیست و آسیب زیادی میرسونه این سلاح، چون شما وقتی باهاش مشت بزنید دیگه کاملا چاقو نفوذ میکنه و تخریب زیادی ایجاد میکنه.
سرعت بالایی خواهید داشت توی کار با این چاقو و به خاطر همین نظامی ها خیلی این چاقو رو دوست دارن و براشون محبوبه. ولی خب یک چاقوی مدرنه و یعنی ما بین نظامی ها، چون تا مثلا سالهای پیش، مثلا 20-30 سال پیش، چاقوهای دیگه‌ای بیشتر استفاده می شده، اما الان ما بین نیروهای ویژه نظامی دارن میرن به سمت چاقوهایی که کاربردی تره و لزوما این نیست که حتما اون چاقو برای نیروهای نظامی ساخته شده باشه. خیلی از نظامی هایی که توی یگانهای ویژه هستن از چاقوهای شخصی توی مأموریتشون استفاده میکنن، چاقوهایی که بلدن خیلی حرفه‌ای باش کار بکنن. خب این از اون چاقوهاییه که خیلی خاصه و هر کسی مثلا برای کار کردن باش نمیره سراغش یا هر کسی انتخابش نمیکنه. خب هر کسی که مهارتی توی فنون ضربه های تکنیک های دست داشته باشه توی هنرهای رزمی میتونه از این چاقو خیلی عالی استفاده کنه. مثلا یک شخصی که رشته بوکس کار کرده باشه، کیک بوکس کار کرده باشه، وشو کار کرده باشه، حالا رشته هایی که ضربه های دست رو داخلش حرفه‌ای کار میکنن کار کرده باشه، با این سلاح خیلی راحت میتونه به مهارت بالایی برسه و ازش عالی استفاده کنه. خلع سلاح کردن این چاقو خیلی سخته، به خاطر طراحی که داره خیلی خوب توی دست قفل میشه و خیلی راحت میشه باهاش ضربه های مرگباری رو زد. یکی از دلایلی که باز توی نظامی ها به نسبت مردم معمولی این چاقو محبوب تره اینه که وقتی نظامی ها ازش استفاده کنن و به شخصی آسیب بزنن نمیخوان خیلی جواب پس بدن و حالا حتی اگر اون شخص بمیره، چون توی مأموریتشون وقتی دارن استفاده میکنن حالا یک سری حکم دارن که توجیه میکنه کارشون رو، اما توی افراد معمولی اگر کسی ازش استفاده کنه و ضربه بزنه به خاطر تخریب بالایی که داره امکان خیلی زیادی وجود داره که اون شخص بمیره و برای شخصی که ازش استفاده کرده دردسر بزرگی بشه. خب این چاقو به خاطر یک سری محدودیت هایی که داره جزء انتخاب های من و چاقوهای محبوب من نیست. البته این به این معنی نیست که این چاقو کاربرد نداره و هیچ کس نباید انتخابش کنه. این چاقو برای کسی که بهش علاقه داشته باشه، توی سلیقه اون شخص باشه و براش وقت بذاره و به خوبی باش تمرین کنه میتونه کاربردی و فوق‌العاده باشه. اما خب از نظر من مثلا یک چاقوی همه کاره نیست، توی همه زمینه ها کاربرد نداره و توی اون زمینه هایی هم که کاربرد داره ما میتونیم انتخاب های بهتری داشته باشیم که حالا بریم جلوتر بهش میرسیم. حالا یک سری نکته ها هم هست در مورد انتخاب چاقو که برای هر شخصی متفاوته و در ادامه براتون توضیح میدم. خب چاقوی شماره 3 لیستمون یک چاقوی بسیار محبوب و پرطرفداره، اونتاریو M9. حالا توی زبان فارسی بیشتر به M9 مشهوره. خب این چاقو حدوداً 40 سال از عمرش میگذره و ارتش آمریکا ازش استفاده میکنه. یک چاقوی چند منظوره هست که برای طبیعتگردی و در زمینه‌های حفظ بقا به عنوان سرنیزه و کلاً توی همه زمینه‌ها میشه ازش استفاده کرد. اما باید به این موضوع توجه کرد که یه خورده وزنش بالاست به نسبت چاقوهای دیگه و به خاطر همین اون حالا سرعت عملی که میشه با یک چاقوی سبکتر داشت رو نمیشه باهاش داشت و باهاش کار کرد. خب این چاقو بسیار محبوب توی دنیا. توی سال 2016 جزو 10 چاقوی برتر جهان انتخاب شد و نمونه‌های مختلفی ازش توی بازار هست با جنس‌های مختلف که حالا مثلا حتی همون اورجینالش هم باز چند نوع داره. یعنی شما اورجینالی که توی ایران تهیه میکنید دقیقاً همون اورجینالی که
مثلا ارتشی‌های آمریکا ازش استفاده میکنن نیست. شرکتی که این چاقو رو تولید میکنه چاقوهای معروف دیگه‌ای هم تولید کرده که بسیار با کیفیت بودن و هستن. خب این چاقو از اون چاقوهاییه که به اصطلاحی میگن مرگ نداره، عمر خیلی خوبی داره و حالا توی نسخه های اورجینالش کیفیت خیلی خوبی داره. توی بازار ایران های کپیش خیلی زیاده، خیلی کم پیش میاد که شما بتونید اورجینالش رو پیدا کنید و بیشتر های کپیاش هستن توی بازار. و حالا این های کپی هم باز درجه داره، مثلا درجه 1 داریم، درجه 2 داریم، درجه 3 داریم که شما میتونید مثلا توی بازار ببینید و اگر خواستید انتخاب کنید برای طبیعت گردی ازش استفاده کنید. ولی خب توجه کنید که این چاقو به عنوان سرنیزه هم استفاده میشه و اگر در زمانهای به غیر از مثلا حالا توی طبیعت گردیتون ازش استفاده کنید، همراهتون باشه و حالا به خصوص اگر مثلا یه جوری باشه که ازش استفاده بشه توی کاری، دیگه دردسر خیلی بدی میشه و بهتره که مثلا فقط توی همون هیته ازش استفاده کنید یا همونجا هم شما میتونید انتخاب‌های مناسب تری داشته باشید، چون بازم میتونه امکان داره توی همون طبیعت گردی هم براتون دردسر بشه و بهتره که ازش استفاده نکنید و برید سراغ چاقوهای مناسب تر. خب میرسیم به چاقوی بعدیمون، چاقوی شماره 2 لیستمون، چاقوی AGD کاماندو. حالا این چاقو عکسش رو و مشخصاتش رو بیارم که نکنه چیزی یادم بره. خب AGD یک چاقویی هست که چند تا تیغه داره، چند تا لبه داره که اینها میچرخن و توی نوک چاقو به همدیگه میرسن. انواع مختلف این چاقو داره، مثلا اینجوری نیست که فقط یک حالت داشته باشه و من اون رو توضیح بدم. توی مثلا بعضی از مدلاش وسطای چاقو، وسطای این چند تا لبه‌ای که به هم متصلن، سوراخ‌هایی وجود داره که وقتی به شخصی ضربه وارد میشه باعث مرگ اون شخص در کمترین زمان ممکن بشه. به خاطر حالت تیغه‌ای که این چاقو داره خلع کردنش سخته، آسیب خیلی زیادی میزنه و تخریب خیلی زیادی ایجاد میکنه. سرعت خوبی باش خواهید داشت و یکی از چاقوهایی که معتقدن فقط برای کشتن به وجود اومده و همینطور هم هست و توی نظامی ها داره روز به روز محبوب تر میشه، توی بازار هم داره روز به روز بیشتر میشه. و اما خب حالا این که نسخه با کیفیتش گیر بیاد یا نه خیلی ندیدم توی این زمینه که یعنی مثلا جنس‌های مختلفی وجود داشته باشه و چه کیفیت‌های خیلی کمه توی بازار ایران. اما خب داره روز به روز بیشتر میشه و مسلما نمیتونه انتخاب خوبی برای یک چاقوی همه کاره و حالا یا طبیعت گردی باشه، چون میگم که کلاً برای کشتن طراحی شده و به خصوص توی ایران که توی حمل سلاح خیلی گیر میدن، بهتر انتخاب‌های دیگه‌ای داشته باشید. اگر میخواید یک چاقو انتخاب کنید یا مثلا اگر بهش علاقه دارید هم اگر تهیه کردید برای اینکه توی منزل نگه دارید خوبه و کلکسیونیه این چاقو توی ایران بیشتر میشه توی این زمینه ازش استفاده کرد. بسیار جذابه، بسیار دوست داشتنیه و از جنس‌های مثل تیتانیوم براش استفاده میکنن که هم سبک باشه هم بسیار مقاوم. خب حالا تو یک سری از زمینه ها از الماس هم برای پوشوندن تیغه های این چاقو استفاده میکنن. گاهن مثلا شیشه شکن هم داره. انتهای چاقو طراحی های مختلفی داره که مثلا توی بعضی هاش جای اتصال طناب داره و میتونه مثل کوساری کنای توی رشته نینجا ازش استفاده بشه
و قابلیت اینکه بشه پرتاب کرد، جمعش کرد و باهاش ضربه زد، مثلا با طناب یا با زنجیری که بهش متصل میشه هم داره توی یک سری از نمونه هاش و یک سری از طراحی هاش. خب این چاقو به خاطر اینکه بسیار کاربردی، بسیار خطرناک بود و بسیار طراحی خفنی داره، توی لیستمون جزء چاقوهای محبوب من بود و اگر جنس خوبش گیر می اومد و درد سر نداشت قطعا ازش تهیه می کردم، ولی خب توی بازار تا جایی که پیگیر شدم هم جنس خوبی ازش وجود نداره که حداقل بگیری و فقط سر همون تمرین ازش استفاده کنی یا مثلا به عنوان یک چاقوی کلکسیونی ازش استفاده کنی نبود. خب میریم سراغ چاقوی شماره 1 لیستم. به شدت کاربردی، به شدت خطرناک و حرف نداره. در مورد چاقوی قبل اینم بگم که توی یک سری نیروهای نظامی جا افتاده و داره خیلی زود جای خودشو بین حدوداً اکثر نیروهای نظامی میگیره و احتمالاً بشه یکی از سلاح‌های پایه اکثر ارگان‌های نظامی به خاطر ویژگی‌هایی که داره، به خصوص نیروهایی که درگیری بالایی دارن و آسیب زدن به اون اشخاصی که باشون درگیر میشن براشون دردسر نباشه یا مثلا اینجوری نباشه که اولویتشون این باشه که نخوان آسیب بزنن. بریم سراغ چاقوی محبوب من، چاقوی شماره 1 لیست. اسم این چاقو کارامبیت هست، حالا تلفظهای دیگه ای هم داره جایگاه خودش رو به شدت بین نظامی ها پیدا میکنه. یک سری از نیروهای ویژه نظامی جزء چاقوهای رسمیشونه، یک سری از نظامی ها به عنوان چاقوی شخصی ازش استفاده میکنن و خلع کردن این چاقو بسیار سخته. کسی که یه خورده کار کردن با این چاقو رو بلد باشه مقاومت در مقابلش بسیار سخته. با این چاقو میشه ضربه های مشت رو عالی اجرا کرد، به خصوص که این چاقو یک حلقه داره و وقتی توی انگشتانتون قرار میگیره وقتی ضربه مشت بزنید تخریبش رو بیشتر میکنه. انواع برش های مختلفی رو میشه با این چاقو زد که دفاعشون خیلی سخته و یک سری از این نوع چاقو وجود داره که طراحی جوریه که حالا یا چاقو از وسط تا میشه یا توی چندین حالا چین خوردگی تا خوردگی چاقو خیلی کوچیک میشه و حتی توی کف دست جا میشه و اگر دستتون رو مشت کنید کسی متوجه این که شما این چاقو رو دارید نمیشه و همین این چاقو رو تبدیل میکنه به یک سلاح فوق‌العاده کاربردی و مرگبار. این چاقو قبلا یک وسیله برای کشاورزی بوده. البته در این زمینه نظریه های مختلفی هست، یعنی هیچ کس نتونسته اثبات بکنه که این سلاح دقیقاً در چه زمانی ابداع شده، چطوری بوده و از کجا دقیقاً اومده. میگن یک سلاح اندونزیایی هست که قبلا برای کشاورزی ازش استفاده میشده، یعنی جنگ افزار نبوده و حالا طبق یک سری مراحل و یک سری شرایطی که به وجود اومده به عنوان سلاح ازش استفاده میشه و میگن که هنوز هم حتی توی کشاورزیشون کاربرد داره و ازش استفاده میکنن. کار با این سلاح در رشته‌های کالی و پنجاکسیلات آموزش داده میشه. البته داره راه خودش رو به تمامی رشته‌های رزمی که سلاح دارن باز میکنه، چون به شدت کاربردیه و مطمئنم که در سالهای آینده جایگاه خیلی ویژه‌ای بین رشته‌های رزمی مختلف خواهد داشت که بین این دوتا رشته‌ای که بهتون گفتم پنجاکسیلات و کالی اگر من بخوام انتخاب بکنم کالی رو انتخاب میکنم، شیوه کار کردنشون رو بیشتر قبول دارم. خب این سلاح میتونه تخریب‌های خیلی زیاد ایجاد بکنه به خاطر اون حالت تیغه‌ای که داره، برش‌های خیلی عمیقی رو میتونه به وجود بیاره و بسیار مرگباره. برای کسی خوبه که میخواد توی این زمینه مهارتش رو به خاطر اینکه بهش علاقه داره ببره بالا. یعنی چاقویی نیست که شما برای
روزمرگی بخوای ازش استفاده بکنی، چون به خاطر اول که فرم تیغه‌ای که داره شما نمیتونی مثلا برای اکثر کارهایی که مثلا توی طبیعت گردی هست یا مثلا توی زمینه حفظ بقا هست ازش استفاده کرد. شاید یه سری جا کاربرد داشته باشه، اما به صورت کلی آنچنان کاربردی نداره و کاربرد اصلیش برای درگیری. گفتم یه چاقوهایی هستن که از پوشتاگرد میتونن توی زمینه هایی که اون کاربرد داره کاربردی تر باشن. این کارامبیت همونه، یعنی توی همون زمینه هایی که پوشتاگرد میتونه خیلی کاربردی باشه از اونم کاربردش بیشتر باشه. خب این چاقوی محبوب منه که ازش استفاده میکنم و باش تمرین میکنم. حالا چندین مدل ازش رو دارم که این مدل رو آوردم برای نشون دادم بهتون که همونطور که میبینید تا میشه. خب مسلما این جزء چاقوهای طبیعت گردی باشه یا مثلا برای آشپزی و این کارا بخواید ازش استفاده بکنید نیست و حملش میتونه براتون دردسر بشه. این چاقویی هم که اینجاست همون M9 مونتا این های کپیشه و اورجینالش نیست و ما رنگ طلاییش رو گرفتیم برای اینکه سر فیلم برداری ازش استفاده میکنیم توی فیلمامون جذاب باشه و دیدنی باشه و اورجینالش نیست. اورجینالش یه خورده متفاوتی که تصویرش رو براتون میذارم. و حالا این چاقوها جز اون چاقوهایی که بهتون معرفی کردم نیست، یه خورده کارهایشون متفاوته که اگر دوست داشتید در مورد این چاقوها هم براتون ویدیو بسازم و کامل در موردشون بهتون توضیح بدم، باهاشون آشناتون بکنم، برام حتما کامنت بذارید. خب کلا چاقوهای خیلی زیادی وجود دارن که کاربردهای مختلفی دارن. مثلا چاقو کنای توی رشته نینجیتسو هم قابلیت پرتاب بهتون میده، هم چرخش توی دست، هم اینکه یک چاقوی عالی باشه توی دستتون برای کار کردن. و مثلا حالا چاقوی بلید رو داریم که هم قابلیت پرتاب رو داره و هم خیلی خوب میشه باهاش برش زد و باهاش کار کرد، که همونطور که میبینید توی ویدیوهام هم هست باهاش خیلی کار میکنم. جزء یکی از چاقوهای محبوب اصلی منه در کنار کارامبیت. و حالا چاقوهای پرتابی مختلفی داریم. این یک نوع کنای هست که هم برای پرتاب هم توی دست میتونید بچرخونید و کار کردن باش لذت بخش. این هم یک نوع کنای هست و این هم یک نوع کنای هست. خب هر کدوم اینا کارایی خاص خودش رو داره، برای جاهای مختلفی میشه ازش استفاده کرد. این هم یک چاقوی طبیعت گردی هست که حالا خیلی چاقوی خاصی نیست و توی طبیعت ازش استفاده میکنیم هر وقت میریم بیرون. خب پس اگر علاقه داشتید به این نوع چاقوها هم که در موردش براتون ویدیو بسازم، حتما برام نظرتون رو بنویسید و بگید تا براتون بسازم. خب توی این چاقوها چاقوی محبوب من کارامبیت، بلید و کنای. این سه تا چاقو جزء چاقوهایی هستن که انتخاب‌های اصلی منن، چون کاربردهای فوق‌العاده‌ای دارن و به شدت توی جنگیدن و شرایط مختلف میشه به خوبی ازشون استفاده کرد. خب یک نکته گفتم آخر ویدیو بهتون میگم در مورد اینکه چه چاقویی برای چه اشخاصی بهتر. ببینید هر کسی یک نوع چاقو براش بهترین. مثلا برای من شاید بلید بهترین باشه و برای یک شخص دیگه اصلا بلید یه جوری باشه که نتونه درست باش کار بکنه. بستگی به قابلیت‌های فردی داره، بستگی به این داره که شما هدفتون چی باشه. خب مثلا برای یک کسی که هدفش اینه که با چاقو بتونه پرتاب‌های خیلی خوبی داشته باشه، چاقوهایی بهترن که بالانس پرتابی خوبی دارن و برای این کار ساخته شدن. اما همون چاقوها ممکنه که توی عملکرد مثلا درگیری‌های نزدیک، توی درگیری‌های منطقه صفر کاربرد آنچنانی نداشته باشن. اما مثلا چاقوی بلید حالا از اون محدود چاقوهایی که شما هم برای پرتاب و هم برای جنگیدن توی فاصله نزدیک میتونید به خوبی ازش استفاده کنید. خب حالا چجوری بفهمیم که مثلا برای ما یک چاقو
بهترینه. اول اینکه باید بهش علاقه داشته باشید که وقتی باش کار میکنید براتون لذت بخش باشه تا زیاد باش تمرین کنید و مهارتتون باهاش بالا بره. دوم، باید مناسب با مهارتتون چاقوتون رو انتخاب کنید. مثلا اگر شما سرعت بالایی ندارید، بعد بیایید یک چاقوی سنگین هم تهیه کنید که بخواید باش کار بکنید، مثلا تمرین بکنید، مسلما شما سرعتتون افت میکنه و سرعت خودتون هم که پایینه، این باعث میشه که کلا عملکرد نامناسبی داشته باشید. پس برای یک شخصی که مثلا مهمه که سریع بخواد کار بکنه و سرعت عمل بالایی داشته باشه، یک چاقوی سبک مناسبه. حالا برای یک کسی که مثلا میخواد بره طبیعت گردی، یک چاقویی که سنگین باشه تا باهاش بتونه مثلا حتی چوب رو مثلا بزنه، قطع کنه و حالا کارهای دیگرش رو باش انجام بده، میتونه بهترین باشه، انتخاب مناسب تری باشه. برای کسی که مثلا میخواد مهارت‌های جنگیش رو ارتقا بده، چاقوهایی که کاربردهای خیلی تخصصی دارن توی این زمینه مثل کارامبیت یا پوشتاگر یا AGD میتونه خیلی انتخاب مناسبی باشه. اما خب اول میشه علاقتون، دوم میشه کارایی که شما ازش میخواید و سوم باید تست کنید. یه چیزی نیست که فقط با چشم ببینید و بگید میخوام برم این چاقو رو بگیرم و وایسم باهاش شروع کنم به کار کردن و مثلا اون بشه بهترین چاقویی که شما میتونید داشته باشید. باید چاقوها رو تست کنید با توجه به اون دوتا گزینه اول که بهتون گفتم، یک این که علاقه داشته باشید و دو مناسب با کارهایی. حالا توی اون زمینه برید چاقوهای مختلف رو تست کنید، دست بگیرید اون چاقویی که وقتی توی دستتون گرفتید بسیار باهاش راحت بودید و یه جوری بهش احساس نزدیکی داشتید. یعنی خودم اینجوری انتخاب میکنم که وقتی چاقو رو میگیرم دستم باید بهش احساس نزدیکی داشته باشم تا انتخابش کنم. یه جوری که مثلا وقتی چاقو توی دستمه انگار نیست، انگار خود دستمه. این یعنی احساس نزدیکی کردن. هر چقدر این احساس شما عمیق‌تر باشه و شما احساس کنید که مثلا چیزی توی دستتون نیست و به اون سلاح نزدیک باشید، عملکرد شما رو بهتر میکنه. و حالا اگر خواستید چاقویی رو انتخاب کنید که حلقه داشت مثل کارامبیت یا کنای، چاقو رو توی انگشتتون قرار بدید از قسمت حلقه و چاقو رو بچرخونید. اگر چاقو توی یک دایره به خوبی میچرخید یعنی چاقوتون بالانسه. اما اگر توی مسیر یه قسمتایی رو خودش رو کشید به سمت بیرون یا به اصطلاح لنگر انداخت، یعنی چاقوتون بالانس نیست و بهتر انتخاب دیگه ای رو داشته باشید تا توی تمرین کردنتون و مانور با چاقو دچار مشکل نشید. و این خیلی مهمه، به خصوص توی این چاقوها اگر بالانس نباشه ممکنه که دستتون رو بزنه و باعث بشه که زخمی بشید. خب ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. اگر این محتوا براتون مفید بود، سابسکرایب کردن، فالو کردن و لایک کردن فراموشتون نشه و توی قسمت نظرها برام بنویسید که چاقوی محبوب شما کدومه. جاوید باشید.